درود بر شما دوستان عزیز. من محمد لامعی هستم و با کتاب حال درمانی با دستهای شفابخش اثر باربارا آن برنر در خدمت شما هستم. امیدوارم این کتاب برای شما مفید باشه. تقدیم به همه کسانی که در راه سفر به خانه اند. از شما می‌خواهم الگوی فردی خود را که به وسیله آن برای خود تعیین هویت می‌کنید تغییر دهید و در این حال شما را از طریق حس برتر به جهان حاله انسان هدایت می‌کنم. خواهید دانست که چگونه زنجیره اعمال و باورها در آفرینش واقعیت وجودیتان اثر مطلوب یا نامطلوبی به جا می‌گذارد. هنگامی که این مطلب را درک کردید خواهید فهمید که قدرت تغییر آنچه که نمیپسندید و تقویت آنچه که در زندگی فردی خود دوست می‌دارید را دارا هستید. این امر مستلزم شهامت بسیار، غرور در خویش، تلاش و صداقت است. راه آسانی نیست، اما بدون تردید ارزش پیمودن را دارد. کتاب حاضر این راه را به شما نشان می‌دهد و نه تنها در رابطه انسان و تندرستی الگوی جدید ارائه می‌دهد. کتاب حاضر این راه را به شما نشان می‌دهد و نه تنها در رابطه انسان و تندرستی الگویی جدید ارائه می‌دهد، بلکه رابطه او را با تمامیت وجودی خویش و کیهانی در آن زندگی می‌کند مشخص می‌نماید. برای تجربه این ارتباط نوین، اوقات منظمی را برای خود در نظر بگیرید. نور آن شمعی باشید که در عمق کیهان گسترش می‌یابد. کتاب را به بخش‌هایی تقسیم کردم که در ابتدا اطلاعاتی پیرامون حاله و ارتباط آن با شما ارائه می‌دهد. همانطور که از نظرتان گذشت، بخش اول به جایگاه حوزه انرژی در زندگی شما می‌پردازد. پدیده‌ای که طی قرون متمادی توسط عرفا وصف شده است، با شما چه رابطه‌ای دارد؟ جایگاه آن در زندگی شما کجاست؟ چنانچه مورد استعمالی داشته باشد، آن کدام است؟ تاریخچه موارد کاربرد آن نشانگر این نکته بوده که دانش این پدیده قادر است چهره واقعیت وجودی ما را تغییر دهد. مثلا جنی فهمید که برای به دنیا آوردن فرزند میبایست مدتی را صرف خوددرمانی نماید. او سلامتی و زندگی خیش را به تسلط درآورد و آینده محتمل ناگواری را به زندگی شادمانه‌ای که ترجیح میداد مبدل نمود. این دانش میتواند همه ما را به جهانی بهتر هدایت کند، جهانی آکنده از عشق که مولد درکی عمیق است، جهانی با روابط برادرانه و خواهرانه که در آن به دلیل وجود این درک عمیق دشمنان فرضی گذشته به دوست تبدیل می شوند. بخش دوم با نگاهی تخصصی تر به پدیده میدان انرژی می پردازد. این بخش پدیده مذکور را از دیدگاه تاریخی، دانش نظری و دانش تجربی مورد بحث قرار می دهد. پس از کاوش دقیق در این مباحث، حاله انسان را از دیدگاه خود مورد بحث قرار خواهیم داد که ترکیبی است از مشاهدات و نظریات خودم و نتایج حاصل از سایر مکتوبات. از این اطلاعات الگویی از حاله انسان برای استفاده علوم روانشناسی و شفاگری به دست می آید. بخش سوم یافته‌های مرا در مورد رابطه بین حوزه انرژی انسان و علم سایکودینامیک ارائه می دهد. اگرچه شاید قبلاً به رواندرمانی یا مسائل مربوط به شخصیت فردی علاقمند نبوده اید، اما مسلماً این بخش را به لحاظ اکتشافات نفس بسیار مفید خواهید یافت.
این دانش شما را در یافتن علت عصبیت و مکانیزم عصبی شدن یاری می‌دهد. این اطلاعات برای افرادی که مایلند مرزهای روانشناسی و رواندرمانی را در نوردند بسیار مفید خواهد بود. یعنی کسانی که می‌خواهند به دیدگاه‌های وسیع‌تری در مورد انسان و واقعیت معنوی و محرک‌های او دست یابند، بخش‌های ذکر شده در جهت تعمیم پدیده حاله انسان به علم عملی سایکودینامیک چارچوبی تخصصی را به عنوان منبع اطلاعات به ما عرضه می‌دارند. تصاویر مربوط به تغییرات حاله در طی جلسات مشاوره نیز ارائه شده اند. این بخش کسانی را که به اکتشاف نفس علاقمندند با قلمروی نوین آشنا می کند. قلمرویی که در آن تأثیرات وجودی حاله در زندگی روزمره معنای تازه و عمیق‌تری می‌یابد. پس از مطالعه کتاب قادر خواهید بود با استفاده از نیروی انرژی حاله در روابط خود با عزیزان، فرزندان و دوستانتان راه‌های عملی تری بیابید و خواهید توانست ادراک بیشتری نسبت به روابط خود با همکارانتان کسب کنید. برخی از قسمت‌های این بخش مانند فصل‌های 11، 12 و 13 تخصصی هستند و خواننده معمولی می‌تواند از مطالعه آنها صرف نظر نماید. چنانچه در مورد طرز عمل حاله پرسش‌های تخصصی تری داشته باشید، می‌توانید به این فصل‌ها مراجعه کنید. بخش 4 این کتاب به طور کلی در مورد نظریه افزایش دامنه حواس گفتگو می‌کند و مفهوم این بحث را در سطح فردی، تجربی و در سطح گسترده‌تر در رابطه با ایجاد تحول در اجتماع بشری روشن می‌سازد. من در مورد زمینه‌های مستعد برای گسترش حواس و تجربه این گسترش در هر زمینه و چگونگی انجام این عمل به طور مبسوط بحث خواهم کرد. همچنین چارچوبی نظری ارائه خواهم داد که طی آن جایگاه این تجربیات و استدلالات آنها در مقیاس وسیعی مشخص می گردد. این برای ما که به عنوان یک گروه، یعنی نوع بشر، به محدوده این تحولات گام می‌نهیم بسیار اهمیت دارد. این تحولات نه تنها ما را در قالب افراد تحت تأثیر قرار خواهند داد، بلکه جوهره حیات انسان را از صورتی که امروز می‌شناسیم متحول خواهد کرد. بخش 5 به شفای معنوی مربوط می‌شود. من آن را شفای معنوی می‌نامم، زیرا همواره با طبیعت معنوی و فکری ما مرتبط است. در این بخش تجربیات و روش‌های درمانی در ارتباط با حاله انسان مورد بررسی قرار می‌گیرد و تصاویری از تغییرات حاله در طی معالجات می‌گردد. بخش 5 روش‌های درمانی در سطوح مختلف حاله را به روشنی به تصویر می‌کشد و اطلاعات مربوط به حواس توسعه یافته را که در بخش 4 ارائه شده اند با شفادهی مرتبط می‌سازد تا شفاگر به شیوهی مؤثر قادر به بنیان گذاردن روند بهبودی در خویش و دیگران گردد. از آنجا که آموختن بیشتر این روش‌ها کار آسانی نیست، لازم است آنها را در کلاس بیاموزید. توضیحات مکتوب کتابی در این حد تخصصی برای آشنا کردن دانشجو با موضوع مفید است، اما من در این کتاب ادعای آموزش این روش‌ها را ندارم. پیش از کسب مهارت‌های لازم، ضروری است که از افرادی آگاه به روش‌های درمانی دستورات لازم را دریافت کنید. تعیین نوع تجربیات شما توسط شفاگری حاذق از اهمیت بسزایی برخوردار است. شفاگر حرفه‌ای شدن مستلزم تربیت آموزشی، علمی و تلاش شخصی بسیاری است. هر کس که حقیقتاً تمایل داشته باشد می‌تواند در شفادهی و مجراگری کارآزموده گردد، اما مانند هر حرفه دیگری باید برای توسعه مهارت‌ها
مطالعه و تمرین کافی داشته باشید. اطمینان دارم که در آینده نچندان دور برنامه‌های رسمی آموزشی در تکنیک درمان به طریق دست کشیدن و مجراگری را اجرا خواهیم کرد. در حال حاضر چنانچه مایل باشید شفاگری حرفه‌ای شوید، باید یکی از این کلاس‌ها را یافته به عنوان نوآموز مشغول به کار شوید. بخش ششم به بررسی جزء به جزء مراحل درمانی بیماری به نام دیوید می‌پردازد که طی آن بیمار در درمان خود نقش فعالی دارد. این مورد نمونه‌ای از شفاگر شدن بیمار است. این بخش سپس بر روش‌های عملی خوددرمانی متمرکز می‌گردد و قدم‌های بعدی را با آن دسته از افرادی که خواهان تجربه و تمرین شفاگری هستند پیشنهاد می‌کند و چگونگی برقراری مجدد سلامتی و تعادل در زندگی و روش حفظ این کیفیات را توضیح می‌دهد. سپس مراحل پیشرفت فردی در جهت شفاگری توضیح داده می‌شوند. این مراحل ما را به این پرسش‌ها می‌خوانند: سلامتی چیست؟ شفاگر کیست؟ فصل سوم، یادداشتی بر پرورش قابلیت استفاده از راهنما. من معتقدم که طی کردن دوره‌های متنابه تربیت تکنیکی برای شفاگر بسیار اهمیت دارد. دوره‌هایی چون روش‌های مشاوره، کالبدشناسی، فیزیولوژی، شناخت بیماری‌ها و تکنیک‌های ماساژ، همچنین داشتن اطلاعاتی در مورد طب سوزنی، هومیوپاتی و تغذیه و گیاه درمانی. این روش‌های مشاوره‌ای تقریباً همیشه با روش دست کشیدن همراه هستند. این عمل یا به واسطه شفاگر و یا متخصصین درمانی که در حال مداوای بیمار هستند صورت می‌گیرد. شفاگر برای درک روش کلی حاصل از ترکیب این روش‌ها و توانایی ایجاد ارتباط با سایر گروه‌های درمانی باید در مورد این روش‌ها دانشی داشته باشد. سایر روش‌های درمانی را می‌توان از مجرای شفاگر شناسایی کرد. شفاگر ملزم به دانستن کالبدشناسی و فیزیولوژی است تا بتواند اطلاعات دریافتی را درک کند. بالاتر از همه، شفاگر باید بتواند با سایر مراکز پزشکی همکاری کند تا به خوددرمانی بیمار کمک کند. آموزش هایی که من از سر گذراندم شامل دوره های لیسانس فیزیک و فوق لیسانس در فیزیک جوی از دانشگاه ایالتی بود. سپس به مدت 5 سال در بخش هواشناسی ماهواره ناسا به تحقیقات پرداختم. 2 سال آموزش مشاوره بیوانرژیک، 1 سال ماساژ درمانی، 2 سال آناتومی، فیزیولوژی، 2 سال دوره تخصصی در مبحث وضعیت‌های مختلف آگاهی در اوقات بیداری، به خصوص در روش‌های مربوط به وضعیت آرامش عمیق، 1 سال هومیوپاتی، 3 سال آموزش در مرکز انرژی درمانی کور، 5 سال در مرکز تربیت مددکاری پسوارک و چند سال مطالعه و بررسی روش‌های شفاگران متعدد در سرتاسر کشور، چه به صورت خصوصی و چه در کارگاه‌های آموزشی. علاوه بر این به مدت 15 سال در رابطه با افراد و حوزه انرژی آنها به طور انفرادی یا گروهی کار می‌کردم. از آنجا که در آن هنگام به کار مشاوره مشغول بودم، اسباب ملاقاتم با بیماران فراهم بود. افراد با من قرار ملاقات می‌گذاشتند و روز به روز افراد بیشتری خواهان شفا و نه درمان به روش علم پزشکی می‌شدند و پیشه مشاورت من به شفاگری مبدل می‌شد. نهایتاً مشاوره روانشناسی را به افرادی سپردم که با این حرفه رابطه تخصصی تری داشتند و پس از آن اشخاص را فقط برای شفادهی می‌پذیرفتم. در طول این سالها در عین حال برای اندازه‌گیری میدان انرژی انسان آزمایش‌های گوناگونی انجام دادم. تنها پس از طی تمام این مراحل بود که احساس کردم برای اشتغال به کار شفاگری در نیویورک و
آموزش شفاگری در کلاس‌ها و کارگاه‌ها قابلیت لازم را دارا هستم. شفاگری وظیفه انسانی نیست. درست همانطور که انجام هر کاری به نحو احسن کار سهلی نیست. برای این کار فرد علاوه بر تعالیم فنی محتاج گذراندن تعالیم معنوی نیز می باشد. داوطلب باید آزمون‌های ورودی را طی کند و این کار یعنی به مبارزه طلبیدن نقاط ضعف شخصیتی و پرورش دیدگاه خلاقه، اشتیاق و نیت انجام کار. اگرچه این آزمون‌ها از بیرون به شفاگر اعمال می‌شوند، اما حقیقت امر چیز دیگری است. شفاگر خود این موضوعها را خلق می‌کند تا آمادگی تحمل انرژی، قدرت و شفافیت لازم را در خود محک بزند. کیفیاتی که ذکر شدند در طی رشد او به عنوان شفاگر و در درون سیستم انرژی وی توسعه می‌یابند. این انرژی و قدرت باید با درستی، صداقت و عشق به کار گرفته شود، زیرا روند علت و معلول همواره در هر کاری دخالت دارد. همیشه عملی را که از خود صادر می کنید در جایی دیگر دریافت می نمایید. این را کارما می نامند. وقتی که به عنوان شفاگر انرژی جاری در شما افزایش می یابد، به همان نسبت قدرت شما نیز افزون می گردد. چنانچه هر مقدار از این قدرت را در قالبی منفی استفاده کنید، در نهایت دقیقاً همان عمل منفی به سوی شما باز خواهد گشت. با گذشت زمان آن دست نادیدنی که هدایت مرا به عهده داشت بیش از پیش محسوس می گشت. در ابتدا آن را به گونه‌ای مبهم احساس می کردم. سپس وجودهای معنوی را به همان صورت که با چشم می بینیم مشاهده کردم. سپس سخن گفتن و برقراری تماس‌ها آغاز شد. اکنون پذیرفتم که یک راهنما دارم. قادرم او را ببینم، صدایش را بشنوم و او را حس کنم. او که میگوید نه مذکر است و نه مؤنث، اظهار می‌دارد که در جهان او بین دو جنس جدایی و مرزی وجود ندارد و هستی یک پارچه است. او خود را هی و آن معرفی می کند که معنی آن این است: بادی که در طی قرون حقیقت را نجوا می کند. معرفی او به من به کندی و در درون صورت گرفت. روابط ما روز به روز در حال گسترش است و در این حال من به سطوح تازه‌ای از آگاهی هدایت می شوم. در ماجرایی که شما نیز آن را خواهید خواند، روند این رشد آشکار است. گاهی این را استعاره می نامم. در صفحات این کتاب در مورد این راهنمایی و قدرت آن مثالهای روشنتری ذکر خواهم کرد. در اینجا می خواهم سهولت و طرز کار آن را به شما نشان دهم. ساده ترین نوع راهنمایی: هر روز گاهی و بارها طی روز به شکل ناآرامی بروز می نماید. یوآن می گوید که اگر ما فقط به ندای راهنما گوش می دادیم و از آن پیروی می کردیم، به ندرت بیمار می شدیم. به عبارت دیگر، بذل توجه به ناآرامی شما را به تعادل و نهایتاً سلامتی می رساند. این ناآرامی می تواند در کالبد فیزیکی شما به وجود آید، مانند ناراحتی و درد جسمی، یا ممکن است در هر سطحی از وجود شما بروز نماید: عاطفی، ذهنی یا روحی. این امر می تواند در هر محدوده‌ای از زندگی شما رخ دهد. یوآن می پرسد در کجای کالبد یا زندگی خود احساس ناراحتی می کنید؟ چه مدت است که از این مسئله آگاهید؟ این ناراحتی چه چیزی را به شما گوشزد می کند؟ در این مورد چه اقدامی نموده اید؟ اگر با صداقت به این پرسش ها پاسخ دهید، خواهید فهمید که تا چه حد بهترین ابزار وجود خود را نادیده گرفته اید. ابزاری که وظیفه‌شان حفظ سلامتی، شادابی و خرد شماست. هر گونه ناراحتی در هر جای کالبد یا هر یک از موقعیت‌های زندگی پیام مستقیمی است در باب انحراف از خویش حقیقی.
راهنمایی بعدی در این مرحله ساده این است که به هنگام خستگی استراحت کنید، هنگام گرسنگی غذا بخورید و هرگاه جسمتان به غذایی نیاز داشت همان غذای به خصوص را میل کنید. این عمل یعنی انتخاب بین حفظ و تحمل موقعیت‌های آزاردهنده در زندگی یا تغییر دادن این موقعیت‌ها. برای بنای زندگی به گونه‌ای که قادر به انجام دادن این اعمال گردید تا چه حد تلاش نموده اید. کار ساده ای نیست مگر نه؟ ضمناً تمرین گوش دادن به درون موجب پیدایش پدیده هدایت مستقیم یا شفاهی می شود. این پدیده می تواند با دریافت دستورات ساده شفاهی از جانب ندایی درونی آغاز شود. ندایی که در درون می شنوید ولی گویی از ماورا به گوش می رسد. در مورد پیروی از راهنمایی درون دو نکته مهم وجود دارد. اول اینکه پیش از احراز قابلیت دریافت پیام راهنما برای دیگران لازم است دریافت پیام را برای خود تمرین کنید. نکته دوم این است که اطلاعات یا دستورات اولیه ممکن است ساده بوده بی اهمیت جلوه کنند. در واقع شاید به نظر شما پیروی از آن صرفاً اتلاف وقت باشد. من دریافتم که این امر دلیلی دارد. بعدها وقتی که واسطه یا مجرای حرفه‌ای در مورد زندگی یا بیماری شخصی اطلاعاتی مهم و تخصصی دریافت می‌کند، شاید این گزارش‌ها نامربوط یا به کلی نادرست محسوب شوند. شاید هم حقیقتاً چنین باشد، ولی در اکثر موارد ذهن حسابگر در این ماجرا دخیل است. اطلاعاتی که از طریق مجرای پاک جاری می شوند غالباً برای ادراک ذهن منطق‌گرای فرد واسطه است. در این گونه موارد فرد به تمام تجربیات گذشته‌اش نیازمند است. تجربه مربوط به اوقاتی که اطلاعات جاری شده در نظر او بی‌معنی بودند، اما همین دریافت‌ها پس از کامل شدن مفید و قابل درک گشتند. اکنون می‌دانم در خلال مدتی که مجرا می‌شوم و به مداوا مشغولم اطلاعات را به طریقی ناپیوسته دریافت می‌کنم. این روند پس از گذشت چند ساعت تصویر قابل درکی را ترسیم می‌کند که اطلاعات موجود در آن بیش از دریافت‌های روش‌های منطقی یا پیوسته است. از هر کدام چه درسی گرفتید؟ اینکه من در ابتدا به عنوان فیزیکدان و سپس در سمت مشاور تعلیم دیدم و پس از طی این مراحل شفاگر شدم تصادفی نیست. تمام این آموزش ها مرا برای وظیفه‌ام در زندگی آماده کردند. تعالیم علم فیزیک زمینه مناسبی برای بررسی حال پدید آوردند. آموزش های مشاوره‌ای بستر مناسبی جهت درک محرک های روانی مربوط به جریان انرژی در حوزه انرژی انسان آماده ساختند و در عین حال فرصت مشاهده حاله بسیاری از مردم را برایم فراهم آورد. بدون این آموزش ها مسلماً قادر به گردآوری مطالب حاضر نبودم. مطمئناً هنگامی که در ناسا بودم نمیدانستم که در حال تعلیم دیدن برای شفاگری هستم. هرگز چیزی در این مورد نشنیده بودم و اصولاً علاقه‌ای به مبحث بیماری ها نداشتم. آنچه که بدان علاقه داشتم طرز کار جهان و نیروی محرک عالم بود. برای یافتن پاسخ این پرسش ها همه جا را جستجو کردم. یکی از مهمترین عوامل هدایت در زندگی من همین آتش دانستن بود. شما چه آتشی دارید؟ دغدغه خاطر شما چیست؟ این دغدغه و آتش هر چه که باشد شما را برای برداشتن قدم بعدی در راه مأموریتتان به پیش خواهد راند. حتی اگر هنوز از ماهیت این رسالت آگاه نباشید. هرگاه مطلبی به سادگی برای شما فاش شد و فعالیت در آن حوزه برایتان هیجان انگیز بود، به هر وسیله ممکن همان کار را در پیش بگیرید. این همان هدایت است. خود را آزادانه به پرواز زندگی بسپارید. اگر چنین نکنید راهنمای درون و پیشرفت خود را سد کرده اید. اوقاتی وجود دارند که راهنمای من از سایر اوقات
متمایزتر است. یک بار این حضور چنان زیبا و ژرف بود که خاطره آن تا به حال در مواقع بسیاری مرا یاری نموده است. در آن هنگام در واشنگتن دی سی مشاور بودم. در خلال جلسات با افراد مفهوم زندگی‌های گذشته را درک کردم. در این موارد فرد مورد نظر را در وضعیتی می‌دیدم که به نوعی با مشکل کنونی او ارتباط داشت. مثلا زنی که از آب می‌ترسید، در زندگی‌های گذشته در آب غرق شده بود. او همچنین در خصوص طلب استمداد از دیگران دچار مشکل بود. در آن هنگام که او از قایقی به درون آب افتاده بود، هیچ کس فریاد استمداد او را نشنیده بود و اکنون این مشکل شخصیتی بیش از وحشت از آب زندگی او را تأثیر قرار داده بود. با وجود این نمی‌دانستم که این مسئله را چگونه حل کنم. بنابراین در طلب راهنمایی دست به دعا برداشتم. لازم بود فرد یا افراد قابل اطمینانی را بیابم که با روشی حرفه‌ای قادر به حل این معضل باشند. یک شب که در ساحل جزیره آستاتیک در مریلند اردو زده بودم، پاسخ را دریافتم. شبی بارانی بود و من پوشش پلاستیکی نیمه شفافی به دور سر و کیسه خوابم پیچیده بودم. در نیمه های شب شنیدم که شخصی مرا به نام صدا می‌زند. از خواب بیدار شدم. صدا بسیار واضح بود. با خود اندیشیدم کسی اینجا نیست و در این حال به آسمان ابری خیره شدم. ناگهان متوجه شدم که در حال نگاه کردن از پشت پلاستیک روی سرم هستم. با حرکت سریع بازویم آن را به کنار زدم و با دیدن منظره وسیع ستارگان چشمک‌زن که افق تا افق در آسمان گسترده بودند، از وحشت به پشت در غلتیدم. صدای موسیقی بهشتی از آسمان به گوش می رسید. آن تجربه را به عنوان پاسخ دعاهایم تلقی کردم. اندکی پس از آن مؤسسه فنونی شیا پسورک را یافتم و 9 سال از عمرم را در آنجا به آموختن تعالیم مورد نیاز در زمینه اثرات گذشته در زندگی و سایر مباحث مافوق حسی پرداختم. وقتی زمان اشتغال به پیشه مشاوره در نیویورک سیتی فرا رسید، از قبل می‌دانستم، زیرا کشش درونیم برای انجام این کار فوق‌العاده قدرتمند بود. مکان دفترم از پیش آماده و در دسترس بود و من خواستار تحولی در زندگی خود بودم. بنابراین از طریق مکاتبه با راهنمایم مشورت کردم و یک پاسخ مثبت و واضح دریافت نمودم. گام در راه نهادم. به تدریج در جهت تبدیل حرفه مشاوره به شفاگری هدایت گشتم. همانطور که قبلا گفتم، هنگامی که مردم هرچه بیشتر با درخواست شفا به نزد من می آمدند، این امر خود به خود تحقق یافت. سپس دستور شفاهی مستقیمی دریافت کردم، مبنی بر متوقف کردن مشاوره و تمرکز بر آموزش و نگارش کتاب حاضر، تا بدان طریق مخاطبین بیشتری داشته باشم. انطباق با این تحولات کار چندان ساده ای نیست. هرگاه که زندگی باثباتی را در پیش میگیرم، زمان تحول و به طبع آن زمان رشد فرا میرسد. همکنون نیز حقیقتاً از آنچه در پیش رو دارم بیت اطلاعم، اما اطمینان دارم که در هر قدم از مسیر خود هدایت خواهم شد. در بطن شخصیت هر انسانی کودکی وجود دارد. کیفیت دوران کودکی، احساس آزادی درون کودکی و تجربه زندگی با روشی ساده و بی‌پیرایه چیزی است که هر کسی به یاد دارد. این کودک درون بسیار خردمند است و با تمام هستی پیوند دارد و بدون چون و چرا و پرسش عشق را می شناسد. وقتی ما بزرگ می شویم و تلاش می کنیم که تنها به وسیله ذهن حسابگرمان زندگی کنیم، کودکان درونمان مستور می گردند و این فرایند که در درون رخ می دهد ما را محدود می کند. برای برخورداری از راهنما، همین کودک درون است که می بایست از بند حجاب رها شود. برای توسعه قابلیت دریافت هدایت درون و پیروی از آن، باید به استدلال شیرین و قابل اعتماد کودک درون خود
رجعت کنید. همه ما خواهان آزادی هستیم و این کیفیت از طریق همین کودک تحقق می‌یابد. پس از آنکه به کودک خود آزادی عمل بیشتری دادید، آنگاه می توانید بین بخش کودک و بالغ شخصیت خود مکالماتی را آغاز نمایید. این مکالمه پیوند دهنده نیمه آزاد و دوست داشتنی شخصیت فرد با نیمه بالغ و با تجربه اوست. در جای جای این کتاب شما مکالمه کودک با شفاگر، مشاوره و فیزیکدان را خواهید شنید. این مکالمه آنچه را که از دیدگاه شما واقعیتی تثبیت شده است متزلزل کرده تجربه شما را توسعه می بخشد. مکالمه مذکور همچون دروازه جهانی اعجاب انگیز است. آن را در خود یافته پرورش دهید. همه ما به وسیله آموزگاران معنوی هدایت می شویم، یعنی افرادی که در رویا و الهامات با ما سخن می گویند و در نهایت اگر گوش سپاریم مستقیما ما را خطاب می کنند. احتمالاً در ابتدا توسط کتاب‌ها، سپس اصوات، سخن گفتن و به واسطه مفاهیم این آموزگاران سرشار از عشق و احترام نسبت به ما هستند. شاید شما نیز همچون من در طی مسیر قادر به دیدن آنان یا ایجاد ارتباط مستقیم با این آموزگاران گردید. این واقعه زندگی شما را دگرگون می سازد، زیرا در می یابید که با تمام وجود مورد عشق واقع شده اید و در واقع آنها در همین لحظه هم به شما عشق می ورزند. شما قادرید این کیفیات را به وجود بیاورید و می توانید روند ایجاد تحول در زندگی و غنی ساختن حیات خود را گام به گام بیاموزید. برای دستیابی به این کمال راه‌های زیادی وجود دارد. از راهنمای خود بپرسید که به کدام جهت یا راه باید گام نهید و بدانید که هدایت خواهید شد. چه به بیماری‌های مهلکی مبتلا باشید یا مشکل زناشویی داشته باشید و یا در رابطه با تمایل خود دچار گرفتاری بوده یا اسیر افسردگی باشید، چه در محیط شغلی خود با موقعیت‌های دشوار دست و پنجه نرم کنید. قادرید همکنون ایجاد تحول در وضع موجود را آغاز کنید. درست در همین لحظه می توانید خود را با عمیق‌ترین خواسته‌های مشروع و بالاترین نیات خیر برای خود و دیگران منطبق نمایید. فقط درخواست استمداد کنید. در درخواستتان اجابت خواهد شد. مروری بر فصل سوم. 1. شفاگر به چه نوع تعالیمی نیازمند است و چرا؟ 2. ساده ترین شکل هدایت در زندگی شما کدام است؟ سرفصل‌هایی جهت اندیشیدن. 3. تجربیات مهمتر در زندگی خود را بیابید. آنها بر زندگیتان چه تأثیری داشتند؟ 4. تا چه حد قادرید از ندای راهنمایی خود پیروی کنید؟ 5. آیا به طور آگاهانه به ندای راهنمای درونتان گوش می سپارید یا آن را طلب می کنید؟ در چه فواصل زمانی؟ بخش دوم. حوزه انرژی انسان. معجزات نه در تناقض با طبیعت که در تناقض با دانسته‌های ما در مورد طبیعت رخ می‌دهند. سنت آگوستین. مقدمه. تجربه شخصی. هنگامی که حواسمان را توسعه می‌دهیم، جهان را به گونه‌ای کاملا متفاوت می‌بینیم. از این لحظه در تجربیات خود به جزئیاتی توجه می‌کنیم که قبلاً جنبی به نظر می‌آمدند و برای توضیح تجربیاتمان از زبان جدید استفاده می‌کنیم. اصطلاحاتی چون ارتعاشات ناخوشایند یا آنجا چه انرژی خوبی داشت به عباراتی مسلح مبدل شدند. ملاقات با شخصی و بدون شناخت قبلی به او علاقه‌مند شدن یا بالعکس تجربه‌ای است که روز به روز توجه بیشتری بدان نموده آن را معتبر می‌شماریم. ارتعاشات او را می‌پسندیم. می‌توانیم تشخیص دهیم که چه وقت فردی به ما خیره شده است
و برای آنکه بدانیم او کیست سرمان را بلند می‌کنیم. ممکن است حس کنیم اتفاقی در شرف وقوع است و سپس آن اتفاق رخ می‌دهد. به الهاماتمان گوش می‌سپاریم. چیزهایی را می‌دانیم ولی نمی‌دانیم چگونه. حس می‌کنیم دوستی احساسی به خصوص یا نیازی دارد و هنگامی که برای برطرف ساختن آن نیاز دست یاری دراز می‌کنیم می‌بینیم که حق داشتیم. گاهی در حین مجادله با دیگران حس می‌کنیم گویی چیزی از مرکز خورشیدمان به بیرون کشیده می‌شود یا احساس می‌کنیم که چاقو خورده ایم یا شاید حس کنیم مشتی بر شکممان فرود آمده یا اینکه گویی فردی شربت شیرین و غلیظ چسبناکی را رویمان ریخته است. از سوی دیگر گاهی حس می‌کنیم با عشق احاطه شده ایم و در دریایی از مهر و برکت و نور غوطه‌وریم. تمام این تجربیات در حوزه انرژی ما رخ می‌دهند و واقعی هستند. جهان کهن و واقعی ما به وسیله جهانی سیال از جنس انرژی تابان و همچون دریا همواره در حرکت و تغییر احاطه شده است. در طول سالیان دراز و به واسطه مشاهداتم نمونه هایی از تجربیات یاد شده را به اشکال مختلف در حاله انسان دیدم. اشکالی که از ترکیباتی قابل مشاهده و اندازه‌گیری متعلق به حوزه انرژی تشکیل شده‌اند. این حوزه به نوبه خود کالبد را احاطه و در آن نفوذ کرده است. وقتی فردی با عشق احاطه شده باشد، این حفاظ عشق حقیقی است و توسط روشنبین قابل رؤیت است. وقتی حس می کنید چیزی از مرکز خورشیدیتان به بیرون کشیده می شود، غالباً حقیقت دارد و این نیز توسط روشنبین مشاهده می گردد. من شخصاً قادرم آن را ببینم. شما هم در صورتی که از الهامات خود پیروی کرده حواس خود را توسعه دهید این قابلیت را خواهید داشت. مطالعه یافته‌های دانشمندان امروزی پیرامون جهان حوزه‌های انرژی سیال به توسعه این حس برتر کمک می‌نماید. این عمل موانع ذهنی را از بین می‌برد. موانعی که گاهی موجب می‌شوند فراموش نکنیم که قوانین عمومی هستی ما را نیز در بر می‌گیرند. دانش نوین به ما می‌آموزد که ساختمان کالبدی انسان صرفاً ساختمانی مرکب از مولکول‌ها نیست، بلکه مانند هر چیز دیگری ترکیبی از حوزه‌های انرژی میباشد. ما همچون دریا دارای جزرومت هستیم و همواره در حال تغییر. ما به عنوان ابناء بشر با چنین اطلاعاتی چگونه برخورد می‌کنیم؟ مسلماً خود را با آن تطبیق می‌دهیم. چنانچه چنین چیزی حقیقت داشته باشد مایلیم آن را تجربه کنیم. دانشمندان در صدد یافتن روش‌هایی جهت اندازه‌گیری این تحولات ظریف هستند. آنان در تلاش برای تکمیل ابزاری هستند تا بدان وسیله حوزه‌های انرژی کالبد انسان را بررسی کرده ارتعاشات آن را اندازه بگیرند. جریان‌های الکتریکی قلب را با دستگاه الکتروکاردیوگرام و جریان‌های الکتریکی مغز را با الکتروانسفالوگرام می‌سنجند. دستگاه دروغسنج الکتریسیته ساکن پوست را اندازه می‌گیرد. امروزه حتی میدان الکترومغناطیسی اطراف بدن را با ابزار حساسی به نام سکوئید ثبت می‌کنند. این ابزار هنگام اندازه‌گیری میدان مغناطیسی حتی با بدن تماس ندارد. دکتر ساموئل ویلیامسون استاد دانشگاه نیویورک معتقد است که دستگاه سکوئید نسبت به دستگاه الکتروانسفالوگرام معمول
اطلاعات بیشتری را در مورد طرز کار مغز در اختیار ما قرار می‌دهد. در روزگاری که علم طب به طور روزافزون برای اندازه‌گیری قوای محرک حیات و بدن به این ابزار پیشرفته متکی است، الگوهای انرژی و محرک‌های سلامتی و بیماری و حتی خود حیات هرچی کمتر مورد بازنگری قرار می‌گیرند. در سال 1939 دکتر بر و دکتر نورثراپ از دانشگاه ییل کشف کردند که با اندازه‌گیری انرژی هاله بذر گیاهان می‌توان درجه رشد و سلامتی گیاه محصول را تخمین زد. آنها همچنین متوجه شدند که با اندازه‌گیری حوزه انرژی تخم قورباغه تشخیص وضعیت شبکه عصبی نوزادان امکان پذیر است. آزمایش دیگری در این زمینه زمان تخمک‌گذاری در زنان را مشخص نمود و روش نوینی جهت کنترل جمعیت فراروی ما نهاد. در سال 1959 دکتر لئوناردو راویتز در دانشگاه ویلیام و مری نشان داد که حاله انسان به نسبت درجه ثبات ذهنی و روانی هر فرد تغییر می‌کند. نظریه او این است که میدانی از انرژی مرتبط با چرخه‌های افکار انسان وجود دارد و تغییرات این میدان افکار موجب بروز علائم سایکوسوماتیک می‌گردد. در سال 1979 دانشمند دیگری به نام دکتر رابرت بکر از آموزشگاه پزشکی آپستیک واقع در سیراکوز نیویورک از میدانی پیچیده از انرژی در اطراف بدن که به شکل بدن و شبکه مرکزی عصبی نقشه برداری نمود. او این میدان را شبکه کنترل مستقیم جریان نام نهاد و دریافت که شکل و قدرت این شبکه به نسبت تغییرات فیزیولوژیکی و روانی فرد تغییر می نماید. وی همچنین ذراتی به اندازه الکترون یافت که در درون این حوزه در حرکت هستند. دکتر ویکتور اینیوشین از دانشگاه قزاق در روسیه از دهه 1950 تحقیقات وسیعی را پیرامون حاله انسان به عمل آورده است. وی با استناد به نتایج این آزمایش‌ها اعلام می‌کند که نوعی حوزه انرژی زنده پلاسمایی متشکل از یون‌ها، پروتون‌ها و الکترون‌های آزاد وجود دارد، از آنجایی که این مورد از 4 حالت شناخته شده ماده یعنی جامد، مایع، گاز و پلاسما متمایز است. او معتقد است که حوزه انرژی زنده پلاسمایی پنجمین حالت ماده است. مشاهدات وی نشان دادند که ذرات زنده پلاسمایی در اثر فعل و انفعالات شیمیایی سلول‌ها دائما در حال تعویض بوده مدام در حرکتند. به نظر می‌رسد که در درون پلاسمای زنده نسبتاً ساکن بین ذرات مثبت و منفی نوعی تعادل برقرار است. چنانچه تغییر شدیدی در این تعادل به وجود آید، سلامتی موجود زنده تحت تأثیر قرار می‌گیرد. اینیوشین کشف کرده است که علیرغم ثبات معمولی پلاسمای زنده، مقدار قابل توجهی از این انرژی به فضا وارد می شود. ابرهای حاصل از تجمع ذرات فوق که از موجودات زنده جدا شده‌اند و در هوا در حرکتند قابل اندازه‌گیری می باشند. بنابراین ما در جهانی متشکل از حوزه‌های انرژی سیال، میدانهای افکار و ذرات پلاسمای زنده غوطه‌وریم که در اطرافمان در حرکتند و از کالبدمان به بیرون جریان می‌یابند. ما خود به پلاسمای زنده نورافشان و دارای ارتعاش مبدل گشته‌ایم. اما اگر به نوشته‌های گذشتگان دقت کنیم در می‌یابیم که این دانش جدیدی نیست. از سپیده‌دم تاریخ بشر از این پدیده آگاه بوده است. تنها در عصر حاضر این پدیده مجدداً کشف شده است. در دورانی که دانشمندان بر دانش جهان فیزیکی متمرکز بودند، برای مدتی این پدیده از نظر افکار عمومی غرب ناشناخته یا غیر قابل پذیرش بود. از هنگامی که دانش جهان فیزیکی توسعه یافت و فیزیک نیوتنی
در برابر فرضیه نسبیت، دانش الکترومغناطیس و نظریه ذرات تسلیم شد، روز به روز ادراک روابط فیمابین وجه نظری و تجربیات عملی بشر سهل‌تر می‌گردد. فصل 4. مقایسه‌ای بین تلقی ما از خویش و واقعیت و نگرش علمی جهان غرب. ما بیشتر از آنچه که تصور می‌کنیم تحت تأثیر میراث علمی غرب هستیم. اساس تفکرات و بسیاری از تعبیرات شخصی ما همان الگوهای علمی است که برای توضیح جهان فیزیکی مورد استفاده فیزیکدانان قرار می‌گیرد. در این بخش از کتاب تاریخچه مختصری ارائه می‌گردد که نماینگر تحولات رویداده در روش تفسیر جهان فیزیکی توسط دانشمندان و چگونگی انطباق این تفاسیر با تحولات حاصل در تعبیرات فردی ما می باشد. به یاد داشتن این نکته حائز اهمیت است که روش عمل دانش غرب انطباق شواهد ریاضی و تجربی با یکدیگر است. چنانچه در مورد فرضیه‌ای چنین هماهنگی یافت نگردد، فیزیکدانان در جستجوی فرضیه دیگری برمی‌آیند که گروهی از پدیده‌ها را از هر دو جنبه ریاضی و تجربی توجیه کند. این همان دیدگاهی است که روش علمی غرب را در استفاده علمی از پدیده‌ها به ابزاری اینچنین قدرتمند مبدل ساخته است. چنین روشی به اختراعات عظیمی همچون ابزار بهره برداری از الکتریسیته و استفاده از پدیده‌های هسته‌ای در طب مانند اشعه ایکس، اسکنرهای CAT و لیزر منجر گشته است. در حالی که دانش ما توسعه می‌یابد، پدیده‌های جدیدتری مورد اکتشاف قرار می‌گیرند. بسیاری از اوقات این پدیده‌های نوین با نظریه‌های موجود قابل تفسیر نیستند. در چنین مواقعی معمولاً نظریه‌های جدید و وسیع‌تری مورد نیازند که اساس آنها مجموعه دانسته‌های قبلی باشد. پس تجربیات و مشاهدات تازه‌ای طراحی و اجرا می‌گردند تا بدان وسیله توافقی مابین تجربه و شواهد ریاضی نویافته حاصل گردد. پس از طی این مرحله نظریه‌های نوین به عنوان اصل پذیرفته می‌شوند. روند یافتن روش‌های تفسیری نوین برای پدیده‌های نوظهور همواره گذرگاهی است به سوی دیدگاه‌های وسیع‌تر و عبور از این گذرگاه. طرز تفکر محدود فعلی ما را در مورد طبیعت، واقعیات فیزیکی به مبارزه می‌طلبد. آنگاه ما اندیشه تازه را با زندگی روزمره به هم می‌آمیزیم و سپس درک و نگرش نوین را در رابطه با خویشتن خویش تجربه می‌کنیم. بخش حاضر کنکاشی است پیرامون این حقیقت که دیدگاه علمی موجود نسبت به واقعیت تقویت کننده این اندیشه است که ما از حوزه‌های انرژی تشکیل یافته‌ایم و در عمل از این هم فراتر رفته به قلمرو پدیده‌هایی وارد می‌شویم که تازه در ابتدای راه تجربه آنها قرار داریم. به عنوان نمونه می‌توان به پدیده‌هایی چون تصویر هولوگرافی عالم اشاره کرد. در این کیهان همه چیز در ارتباط متقابل با یکدیگر و در تطابق با تجربه واقعیت به صورت یک واحد کلی قرار دارند. پیش از آغاز بحث اجازه دهید بخشی از تاریخ را مرور کنیم. فیزیک نیوتنی تا همین اواخر، یعنی پیش از آن که مذاهب شرقی تأثیراتی اینچنین عمیق بر فرهنگ غرب به جای گذارند، بیشتر تعبیرات فردی ما که در مقیاسی وسیع ناخودآگاهانه بودند، در علوم فیزیک مربوط به چند سال گذشته ریشه داشتند. منظور من اسراری است که ما در شناسایی خود به عنوان اشیاء جامد داشتیم. چنین روشی در تبیین عالم، یعنی جهانی مرکب از اشیاء جامد، نظریه‌ای بود که بیشتر توسط ایزاک نیوتن و همقطاران او در اواخر قرن 17 و آغاز قرن 18 میلادی ابراز گشت. فیزیک نیوتنی در قرن 19 بساط یافت و عالم را
ترکیبی از ذراتی بنیادی به نام اتم فرض کرد. اجزای این اتم‌های نیوتنی خود اجسامی جامد بودند، یعنی هسته‌ای مرکب از پروتون‌ها و نوترون‌ها با الکترون‌هایی در گردش به دور هسته، همانند گردش زمین به دور خورشید. مکانیک نیوتنی با سرعتی پیوسته و روشی موفقیت‌آمیز حرکت سیارات، دستگاه‌های مکانیکی و قوانین سیالات را توضیح داد. موفقیت چشمگیر الگوی مکانیکی وصف شده فیزیکدانان اوایل قرن 19 را به سوی این باور سوق داد که عالم در واقع چیزی جز یک دستگاه عظیم مکانیکی نیست که بر اساس قوانین حرکتی نیوتن کار می‌کند. این قوانین به عنوان اصول اساسی طبیعت قلمداد گشته و مکانیک نیوتنی به عنوان اصل غایی توضیح دهنده قوانین طبیعت پذیرفته شد. اکنون همه چیز به طور عینی و ملموس توجیه می‌گشت. برای همه عکس‌العمل‌های فیزیکی علتی فیزیکی در نظر گرفته شد، مانند عکس‌العمل‌های جهشی توپی در برخورد با سطح میز، ارتباط متقابل انرژی و ماده. برای مثال رادیویی که با دریافت امواج نامرئی رادیویی موسیقی پخش می کند هنوز شناخته شده نبود. به ذهن هیچ کس خطور نمی کرد که فرد آزمایش کننده در نتایج آزمایش اثر می گذارد. این امر همان گونه که امروزه توسط فیزیکدانان به اثبات رسیده است، نه تنها در مورد آزمایش‌های روانی بلکه در حیطه تجربیات آزمایشگاهی فیزیکی نیز مصداق دارد. اشخاصی که ترجیح می‌دهند جهان هستی را جامد، عموماً بلا تغییر و دارای مجموعه قوانین بسیار روشن و مطلق حاکم بر آن در نظر آورند، دیدگاه نیوتنی را عموماً آرامبخش دانسته و می‌دانند. قسمت اعظم زندگی روزمره ما هنوز هم بر پایه مکانیک نیوتنی استوار گردیده است. به جز در مورد سیستم‌های الکتریکی، منازل ما بیشتر نیوتنی هستند. جسم خود را دستگاهی مکانیکی قلمداد می‌کنیم. بیشتر تجربیات خود را به واسطه فضای سه‌بعدی و زمان تسلسلی درک می‌کنیم. همه ما ساعت داریم و مایلیم زندگی خود را همانند روش اندازه‌گیری تسلسلی زمان توسط ساعت به طور خطی سپری کنیم. ما در زندگی روزمره شتاب می‌کنیم تا وقت شناس بوده باشیم و بدین وسیله باور خود به عنوان موجودی مکانیکی و چشم‌پوشی از تجربه‌ای نهفته در عمق درون به نام انسانیت برایمان سهل‌تر می‌گردد. از هر که می‌خواهید در مورد ساختار عالم سوال کنید، با احتمال قریب به یقین او الگوی نیوتنی اتم را شرح می‌دهد، یعنی الکترون هایی که پیرامون هسته‌ای متشکل از پروتون ها و نوترون ها در گردشند. اما اگر با این قضیه به طور تحت الحفظی برخورد شود، خود را در وضعیتی نسبتاً گیج کننده می‌یابیم، یعنی موجوداتی مرکب از توپ‌های پینگ پونگ که مرتب در بدن ما با هم برخورد می‌کنند. تئوری حوزه. در اوایل قرن 19 پدیده‌های فیزیکی تازه‌ای کشف شدند که توسط فیزیک نیوتنی قابل توجیه نبودند. کشف پدیده‌های الکترومغناطیسی و تحقیقات مربوط به آن مفهومی را تحت عنوان حوزه یا میدان مطرح نمود. حوزه چنین تعریف شد: شرایطی در فضا که استعداد تولید نیرو را در خود داراست. علم مکانیک نیوتنی توضیح ساده‌ای در مورد تأثیرات ذرات مثبت و منفی، مثلا پروتون‌ها و الکترون‌ها ارائه می‌داد. یعنی معتقد بود که دو ذره همانند دو جرم یکدیگر را جذب می‌کنند. اما مایکل فرادی و جیمز کلارک مکسول به کار بردن مفهومی به نام حوزه را مناسب‌تر یافتند و اعلام نمودند که هر بار الکتریکی مخالف در صورت حضور نیرویی را دریافت می‌کند. بنابراین مفهومی تازه خلق شد، بدین معنی که کیهان مرکب از حوزه‌هایی از انرژی است که
نیروهایی تاثیرگذار بر یکدیگر را به وجود می آورند. دفعتاً چارچوبی علمی پدید آمد که در قالب آن قادر گشتیم برخی از توانایی‌های خود را توضیح دهیم. قابلیت‌هایی چون تأثیرگذاری بر یکدیگر از فاصله دور از طریق ابزاری به جز سخن گفتن یا دیدن. این گونه گوشی تلفن را برداریم و پیش از سخن گفتن با تماس گیرنده دریابیم که او کیست. تجربه است که در هر یک از ما داشته‌ایم. معمولاً مادران بدون اطلاع از موقعیت فرزندانشان از اینکه او دچار مشکل شده است مطلع می‌گردند. این نمونه‌ها توسط تئوری حوزه به توضیح در می‌آید. 100 سال پس از آنکه فیزیکدانان به این حقایق پی ببرند، یعنی طی 15 الی 20 سال اخیر، بیشتر ما جهت توجیه درگیری‌های شخصی‌مان با دیگران از این مفاهیم تازه استفاده می‌کنیم و خود را به عنوان موجوداتی مرکب از حوزه‌های انرژی می‌پذیریم. بدون دیدن کسی یا شنیدن صدای او، حضور فردی را در اتاق حس می‌کنیم. از ارتعاشات خوب و بد دیگران سخن به میان می‌آوریم و از فرستادن انرژی به سوی دیگران یا خواندن افکار آنان گفتگو می‌کنیم. به محض ملاقات با غریبه‌ای بدون شناخت قبلی از احساس خود نسبت به او آگاه می‌شویم و در می‌یابیم که در آینده با او رفاقت خواهیم کرد یا برخورد. دلیل این آگاهی را می‌توان با توزیع تعادل یا عدم تعادل در تأثیرات حوزه انرژی توضیح داد. نسبیت. آلبرت انیشتین در سال 1905 با ارائه نظریه نسبیت مفاهیم اساسی جهانبینی نیوتنی را به کلی برهم زد. بر اساس فرضیه نسبیت فضا سه‌بعدی نیست و زمان موجودیتی مجزا ندارد، بلکه این دو کمیت با هم پیوندی غایی داشته مفهوم یکپارچه چهاربعدی به نام فضا زمان را می‌سازند. پس بدون در نظر گرفتن زمان نمی‌توان از مکان سخنی به میان آورد و بالعکس. علاوه بر این در عالم هستی چیزی تحت عنوان جریان زمان وجود ندارد. یعنی زمان نه مستمر است و نه مطلق، بلکه مفهومی نسبی است. به عبارت دیگر، اگر دو ناظر با سرعت‌های متفاوت به سوژه‌ای ثابت نگاه کنند، آن را به یک شکل نخواهند دید. بنابراین تمام معیارهای مربوط به زمان و مکان مفهوم مطلق خود را از دست داده، صرفاً به عناصری جهت توزیع پدیده‌ها مبدل می‌گردند. بر مبنای فرضیه نسبیت، دو ناظر در شرایطی ویژه حتی ترتیب زمانی وقایع را به گونه‌ای معکوس درک می‌کنند. به عنوان مثال، از دید ناظر اول واقعه الف پیش از ب رخ می‌دهد، حال آنکه قضیه برای ناظر دوم معکوس است. در توصیف ما از خویشتن و پدیده‌های طبیعت، زمان و مکان نقشی چنان اساسی دارند که هر گونه تغییر در مفهوم این کمیات تغییری کلی در چارچوب بینش ما ایجاد می‌کند. به عبارت دیگر، ما هنوز این بخش از نظریه نسبیت را به زندگی فردی خود تأمین نداده ایم. به عنوان مثال، چنانچه با دریافت یک شوک روانی ناگهانی احساس کنیم که دوستی از پلکان منزل خود سقوط کرده است. با به خاطر سپردن ساعت در اسرع وقت با او تماس می‌گیریم و در می‌یابیم که چنین حادثه‌ای رخ نداده است. پس نتیجه می‌گیریم که حس برترمان ذهن ما را به بازی گرفته و تجربه خود را بی‌اعتبار قلمداد می‌نماییم. این روش تفکر نیوتنی است. ادراک این امر ضروری است که توضیح چنین تجربه‌ای با تمسک به فیزیک نیوتنی امکان پذیر نیست. این در حالی است که تجربه‌گر برای تعیین ماهیت تجربه ماوراء حسی خود به همین قانون متوسل می شود. به
عبارت دیگر آنچه که رخ داد تجربه‌ای واقعی بود، ولی از آنجایی که زمان ماهیتی تسلسلی ندارد، حادثه فوق میتواند در گذشته، حال یا آینده رخ داده باشد یا حتی ممکن است احتمالی باشد که هرگز به وقوع نمی‌پیوندد. این بخشی از کتاب حال درمانی با دستان شفابخش بود. امیدوارم که از شنیدن این قسمت لذت برده باشید. اگر این فایل براتون مفید بود لطفاً لایک کنید و اون رو با دیگران به اشتراک بگذارید و انرژی مثبت رو گسترش بدید. تا قسمت بعدی، بدرود.